توی جبل کاغذی از جاده شیرینی همون مقابل توی طرف اون بهشون نرسیده یه موردم با یه مورد رزی زده بعدش خودم رو اعمال این چیز که کلام اجازه انصاف خورده سالا اینا خالی در اجازه نمیکنه کامل میچسبونه بهتر تکلیف شده تقریبا یه جوری نازکه و این سیما در کناری هم قرار گرفته سطحش صافه ما میام یه قسمتی که میخوام کار بکنیم چسبشو میزنیم این خاطر ما میزنیم روی اینجا یه زیرش ازاق بازی یه دونه جرم میشه ببینید هر که این خاتم جرم میشه به هر صورتی که شما بخوای میتونی باش ببینید دستتون رو بذاریم به چیک کنم انشالله بسید
همشه منشم تو بهتی تست میدنشم خوبه همشه حالا میخواد کار بکنه چسبشو میزنه بیان میخوان یه روزی رو ترس هم کن حسابی زدن براقش کردن پوشش نهایی میکنه روش مصرفش چقدر بود؟ هر پوشکش تقریبا پوشک بزرگ باشه 200 کیلو